बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। یکی از گناهایی که عمل انسان را اعمال انسان را نابود کنه او غیبت کدو هسته. در روایت داره از زن من هر کس که یگو کس را غیبت کنه پس پوچی گپ بزنه و او از این گپ شنیدو ناراحت شونه تا 40 روزه ای شخصی که غیبت کده تمام اعمال چی نیک اعمال چی دکاتی ازو کسته موره، هرچند که او نماز نخوانده باشه، هرچند که او دعا نخوانده باشه. اگر ای کسی که غیبت مونه زیارت کربلا رفته باشه، زیارت چی دنام ازو نوشته باشه، نماز خوانده باشه، کار خیر انجام داده باشه، صدقه داده باشه، ای تمام کارهای زی ثوابهایشی در حساب ازو موره و ای در روز محشر حساب کتاب که اون توغ مونه که اعمال نامه اعمال چی خالیه. خدایا ما خو کربلا رفته بودم، ما خو عزاداری کردم، ما خو صدقه دادم، این اعمال ما کسته کجایه؟ مگه اعمال است تو رفت در حساب فلان شخصی که تو را غیبت کردی، برش تهمت زدی، گبای ناروا زدی، شیره بهتان زدی. لذا انسان چرا واقعا غیبت کنه؟ انسان چرا پشتی کو کس گپ بزنه؟ انسان چرا عیبه های دیگر را که دنبال چی بوره؟ چرا؟ و این حدیث را که امروز در خدمت شما گفتم که تا 40 روز را اعمال انسان دکاتی زو موره، هر چی تو انجام بدی خو انسان بیوقوفیه. انسان یک انعام پرایز بوند چی برشونه، یک انعام چی برشونه، از بعد اتوماتیکلی تو ور دینه اکاونت خو توخ کنی که پیسه نیست، حساب پیسه تو رفته در اکاونت یک آدم دیگه، خب برای انسان چی تیر میشه؟ سخت تیر میشه دیگه. لذا غیبت هم میترسته. اعمال خوب انسان را مبر طرف کاتی زو شخص دیگه، در حساب زو شخص دیگه، اعمال انسان خالی. وقتی انسان اعمال چی خالی بود، خب انسان چی میشه؟ انسان جهنمی هسته، عمل نداره. صدقه داده، صدقه ثوابش دیگه کس گرفته، نظر داده، نظر ثوابش دیگه کس گرفته، زیارت کربلا رفته، ثوابش دیگه کس گرفته، نوحه خوانده، ثواب نوحهش دیگه کس گرفته. لذا پناه میخواهیم از این گناه و با یک اراده کنی، قوی اراده، مستحکم اراده که دیگه کس را غیبت نمونی، عیب دیگه کس را برای 3 نفر 4 نفر یا دمنی اجتماع نمونگی. الهی آمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.